اگه که عاشق قلیونی و میخوای موهات تقویت کنی تا آخر این کلیپ با ما همراهت. اگه جز افرادی هستی که یکی از تفریحاتت کشیدن قلیونه و ژن ریزش مو رو توی خانوادت داری، باید بدونی که قلیون و نیکوتینی که توی دود اون وجود داره باعث میشه که دهیدروتستسترون توی خونت زیاد بشه. دهیدروتستسترون همون هورمونی هستش که باعث میشه موهات نازک بشن و بریزن. اما چند راه و عامل دیگه هم هستش که باعث ریزش موهات میشه. اولین تاثیرش باعث میشه که عروق خونی که توی پوست سرت هستش رو تنگ کنه و خون رسانی به موهات کم بشه و به مرور زمان موهات نازک بشه و وارد فاز ریزش بشه. دومین عامل باعث میشه که منافذ روی پوست سرت بسته بشه و فولیکول های متوانای رشد رو نداشته باشن. سومین عاملی که باعث ریزش مو در افرادی که قلیون میکشن این هستش که هورمون های کبدی و اون آنزیم های کبدی دچار تغییراتی میشن و همین تغییرات عاملی میشه برای ریزش موهاشون. عامل دیگه هم این هستش که باعث میشه روی کلاژن سازی پوست صورت و موهاتون تاثیر بذاره و موهاتون سریعتر از سایر افراد دچار ریزش و نازک شدن و حتی سفید شدن زودرس موهاتون میشه. حالا اگه میخواد بدونی چطوری و چه زمانی دود قلیون و سیگار روی موهاتون تاثیر گذاشته، چند راه تشخیصی داره. اولین راه همون نازک شدن موهاتونه. دومین عامل و راه تشخیصی این هستش که نیکوتینی که توی دود سیگار قلیون وجود داره باعث میشه که موهاتون از اون حالت سیاهی خارج بشه و یه تون زرد رنگ توی موهاتون ایجاد بشه. سومین راه تشخیصیش این هستش که پوسته هایی که روی سرتون ایجاد میشه حالت و رنگ خاکستری رنگ داره. چهارمین راه هم این هستش که پوست سرتون زخیم میشه. و پنجمین راه تشخیصی هم این هستش که پوستتون حالت سفت و خارش های شدیدی داره. حالا میخوام براتون توضیح بدم که چه راه هایی رو میتونید انجام بدید تا تأثیر حالا اون قلیون و سیگار رو روی موهاتون کم کنید. اولین راه این هستش که اگر وابسته نیکوتین سیگار و قلیون هستید، از آدامس های نیکوتین دار استفاده کنید تا تأثیر دود سیگار و قلیون رو روی موهاتون کم کنه. دومین راهی که میتونه انجام بدید، استفاده از شامپوهای مخصوصی هستش تا اون حالت خشکی که روی پوست سرتون ایجاد میشه رو از بین ببره. و سومین و مؤثرترین راه هم انجام کربوکسی تراپی و مزوتراپی هستش. مزوتراپی و کربوکسی تراپی باعث میشه که خون رسانی توی بافت سرتون زیاد بشه و مزوتراپی هم باعث میشه که مواد مورد نیاز مو رو در اختیارش قرار بده و تأثیر روند درمان رو دوچندان کنه. اگر هم تصمیم دارید که کاشت مو انجام بدید، یک ماه قبل از کاشت مو و دو ماه بعد از کاشت مو به هیچ عنوان از سیگار و قلیون استفاده نکنید. اگر اهل قلیون هستی و تجربه در این مورد داری، حتما زیر این پست برام کامنت کن.